سلام. تو این ویدیو میخوام در مورد ذکر یا نور یا قدوس توضیح بدم خدمتتون، در مورد اثراتش و انرژیهاش. سوال خیلیاتون بود این ذکر و انشالله سعی میکنم که تو این ویدیو به صورت کامل به این ذکر بپردازیم. وقتی که ما ذکر یا نور یا قدوس رو میگیم، در ظاهر داریم دوتا از اسمای الهی رو صدا میزنیم، اما در عمق ماجرا داریم دو فرکانس قدرتمند رو در عالم انرژی باهاشون کار میکنیم. وقتی که تو ذکر یا نور رو میگی، در واقع داری فرکانس روشنایی مطلق رو به میدان انرژی دعوت میکنی و این ذکر تاریکی رو، یعنی نحوه برخورد انرژیش با تاریکی اینه که تاریکی رو حل میکنه و از بین میبره، نه اینکه بسوزونتش. ذکر یا قدوس یعنی فرکانس پاکی مطلق و تقدس، یه جورایی پاک شدن از تمام انرژی های سنگین، آلودگی های ذهنی، فکری و حتی روحی. وقتی که تو این دوتا ذکر رو با هم دیگه میگی، در واقع داری انرژی نور و پاکی رو با هم دیگه ترکیب میکنی. قبلا گفتم که هر ذکری یک کد انرژیایی داره و وقتی شما ذکر یا نور رو میگی، در واقع داری فرکانسی رو از عوالم بالای نوری میکشی سمت خودت. خب، و در واقع داری خودت رو وصل میکنی به روشنایی مطلق. ذکر مثل یه چراغ درونی عمل میکنه و وجودت رو روشن میکنه. و وقتی که بعدش هم ذکر یا قدوس رو میگی، یعنی ای پاکی مطلق، داری به اون نور خاصیت تطهیر و تقدس هم میدی. اون وقت اتفاقی که میافته اینه که نه فقط نور توی درونت فعال میشه، بلکه تمیز هم میشه، پاک هم میشه. میدونی چرا؟ چون خیلی هستن که نور دارن ولی با احساسات منفی و نیتهای منفی در واقع درآمیخته شده، یه جوری با هم ترکیب شده، از خلوص افتاده. مثلا طرف یه مدت که عبادتش خیلی آن تایم میشه، دیگه غرور معنوی برش میداره، تکبر معنوی برش میداره. خب، و این ذکر کمک میکنه که اون نور خیلی خالصتر و تمیزتر و پاکتر بشه و اون نیت‌ها و آلودگی‌های درونی در واقع کمتر روش اثر بذاره و یک نور تمیز و خالص و تطهیر کننده و پاک کننده ای رو در واقع فرد دریافت بکنه. از نظر فرکانسی هم وقتی که این دوتا ذکر با هم دیگه گفته میشن، یه هماهنگی خوبی رو بین چاکراها، خصوصا چاکراهای بالایی ایجاد میکنن، یعنی بیشتر بین چشم سوم و تاج و کمی هم گلو. این ذکر یکی از معدود اذکاریه که نور درونی رو فعال میکنه، نه فقط نور بیرونی رو. و وقتی که این ذکر یه مدت زیادی گفته بشه، یک نوری از ناحیه در واقع قفسه سینجی که گوی معنوی و روح هست درخشیدن پیدا میکنه و بعد به مرور میاد بالاتر تو ناحیه این چشم سوم هم همینطور. تو کتب عرفانی به این نور میگن نور الذات یا نور الروح. حالا توی سطوح پایین تر هم شما اگر که یه مدت این ذکر رو بگید، حس میکنید که یک در واقع نور لطیفی، یک انرژی لطیفی توی اطرافتون جمع میشه که این از درون خودتونه و از بیرون نیستش. و این خب این تجربه رو خب خیلی از افراد کسب میکنن. یکی از فواید دیگه این ذکر اینه که این ذکر خیلی کمک میکنه برای اینکه رویاها شفافتر بشن، اصطلاحاً آگاهی در خواب فعالتر باشه و فرد خوابهایی که میبینه درش کنترل بیشتری داشته باشه، تسلط بیشتری داشته باشه و اصطلاحاً رویاهای شفافتری رو ببینه. اما این دوتا ذکر هر دوشون ریشه قرآنی هم دارن، یعنی هم نور و هم قدوس. و نور که خب توی آیه معروف آیه نور هست دیگه، تو سوره نور فکر کنم آیه 35 باشه که الله نور السماوات و الارض مثل نورهی کمشکات الی آخر. و توی آیه فکر کنم 25 سوره حشر هم قدوس اومده که خیلی از قاریای معروف هم این یه تیکه رو زیاد تلاوت کردم. الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر. اما در مورد تعدادش، خب کسایی که مشکل خاصی ندارن و میخوان از انرژی این ذکر بهره مند بشن برای آرامش بیشتر، پاکسازی حالشون و کسب نور درونی و تقدس درونی و پاک شدن، حداقل خب 100 بار یا 200 بار مناسبشونه میتونن بگن و حالا هرچی بیشتر تا حدود مثلا 600 700 اوکیه برای افراد عادی که اهل ذکر نیستن. کسایی که اهل ذکرن خب میتونن بیشتر هم بگن
برای پاکسازی چاکراها، خصوصا چاکراهای بالای حداقل 200 تا 300، برای کسایی هم که میخوان با کمک این ذکر چشم سوم فعال بکنن، باید تو زمانی که این ذکر رو میگن تمرکزشون بین ناحیه در واقع دو ابروی همون نقطه چشم سوم باشه. خب خیلی اثرش قوی تر و عمیق تر میشه. ضروری نیست ولی خب خیلی اثرش رو قوی تر میکنه. در مورد زمان هم زمان خاصی نداره، هر زمان که مایل بودید میتونید این ذکر رو بگید. انشالله که در پناه نور قدوس باشید. فعلا خدا نگهدار.